برای اولین بار میخوام توی شهر پراگ ساز بزنیم، ببینیم آدما با موسیقی خیابونی چجوری برخورد میکنن و چقدر میتونیم پول جمع کنیم. اینم ستاپمونه، آماده ایم که بریم ببینیم چی میشه. Thank you. Cheers. Thank you. این پولا رو هم میشماریم و بهتون میگیم چقدر شده. گشمشت. سلام، من نیکیم. من گلیم. تو این قسمت گشمشت اومدیم شهر فوق‌العاده زیبای پراگ در کشور چک. ما فقط 4 ساعت وقت داریم که بریم جاهای دیدنیشو ببینیم. بر همین چند تا جا رو انتخاب کردیم بهتون نشون میدیم. برای به داستانش براتون تعریف می‌کنیم. خیلی داستانای جالب داره پراگ که من واقعا اصلا نمیدونستم چه شهریه، کجا هست و انقدر داستانای جذاب داره. واقعا شهر جذابیه، پر از جاهای دیدنی و شوکه میشیم. مطمئنم پس با همون همراه باشین. برو بریم. الان روی پل چارلزیم که شهر قدیم و به بزرگترین قلعه دنیا که کلیسای پراگ وصل میکنه. واقعا زیباست. روی پل چارلز پر دستفروشه، پر مجسمه های قدیمی و مذهبیه که تصویراشون رو بهتون نشون میدیم و توریست هم خیلی زیاده و حال هواش خیلی توریستی و پر جنب و جوشه. آره، بعد از اینجا میریم یکم تو شهر میچرخیم و شهر رو بهتون نشون میدیم، یه سری غذایی که امتحان میخوایم بکنیم و بهتون نشون میدیم. همراه ما باشین، بریم سمت قلعه. بریم. یکی از چیزهای چشمگیری که باز توی پراگ هست این بستنی‌های خیلی گنده و نونای وافلی گنده، واقعا پرساش بزرگه. گفتی اسم این وافلای بستنی چیه؟ اونجوری که متوجه شدم بهشون میگن چیمنیکه که واژه چیمنی هم از همین دودکشای میاد که روی خونه ها میذارن. خوشمزه. یکی دیگه از چیزهایی که خیلی توی پراگ به چشم میاد و معروف شده به یه المان توریستی، مغازه‌های ویت شاپ یا ماریجوانا شاپ هن که هم THC دارن، هم CBD دارن، هم HHC دارن، هم چیزهای مختلف دارن و خیلی جالبه که توی پراگ وید دیگه مجرمانه حساب نمیشه و حمل تا 13 گرمش آزاده و میتونید 5 تا گلدون هر شخص توی خونش بکاره که 2 گلدون بیشتر از آلمانه، چون توی آلمان هر نفر میتونه 3 تا گلدون بکاره تو خونه. ما چند تا ویدیو یوتیوب که خودمون دیدیم داشت میگفت که مراقب این وید شاپا باشین چون معمولا اسکمه و اگه واقعا دنبال وید کشیدن اینا بهتون وید نمیدن و یه سری چیزای دیگه میدن. ما امتحان نکردیم، نمیدونیم چیه، به کسی هم پیشنهاد نمیکنیم، ولی خب همونجوری که میبینید اینجا نوشته not only CBD we sell weed. بله. ما رفتیم توی یکی از این مغازه ها و طرف اولین چیزی که به ما گفت اینجایی که شما دارین نگاه میکنین چیزاییه که اصلا هیچ اثری نداری. اگه یه چیزی میخواین که بهتون اثر بذاره بیاین اینجا پشت پیشخون. این راه به سمت قلعه است. این مسیر سربالایی که دیگه نفسمون گرفت. خیلی هنوز مونده فکر کنم و همینطور که میبینید کلی هم توریست و موریست. موریست. گشمشت. قلعه پراگ بزرگترین قلعه دنیا به وسعت 70,000 متر مربع. تاریخچه قلعه از سال 870 میلادی شروع شد، یعنی 1155 سال پیش. وقتی تو قلعه قدم میزنی در واقع داری توی یه شهر کامل راه میری، چون قلعه پراگ فقط یه ساختمون نیست، یه مجموعه از کلیسا، کاخ، موزه و کوچه های قدیمیه. وسط قلعه کلیسای شگفت‌انگیز سنت ویتوسه. میدونستی ساختش تقریباً 600 سال طول کشیده؟
توی همین کلیسا پادشاه‌ها رو تاجگذاری می‌کردن. اگه بخوای شهر رو از بالای این کلیسا ببینی باید از 287 تا پله بری بالا، ولی وقتی رسیدی اون بالا کل پراگ زیر پاته. اون خونه‌های نارنجی، رود ولتاوا که وسط شهر پیچ میخوره و اون پل معروف چارلز، همه رو یه جا میبینی. جالبه که بدونیم بیشتر از 50% از مساحت پراگ سرسبزه و باغ‌ها، جنگل‌ها و پارک‌های فراوانی در جای جای شهر دیده میشن. خب بچه‌ها ما که رفتیم بالا رو نشونتون دادیم، بالای کلیسا که 287 تا پله داشت. صف بود. ولی توی کلیسا بخوایم بریم انقدر صف زیاده که باورتون نمیشه. فکر کنم 2000 نفر شاید تو صف باشن. به نظر دیرمون نمیشه اگه بریم؟ چرا؟ متاسفانه دیرمون میشه. توی کلیسا رو باید توی اینترنت ببینیم. آره متاسفانه، ولی واقعا صفش وحشتناک زیاده. اینا دوتا از معروفترین غذاهای سنتی چکیه. یکیش گوشت خوک تنوریه، اون یکی هم گوشت با یه سس خامه‌ای و مربای کرنبری. واقعا طعمش فوق‌العاده جدید و خوشمزه بود. این دوتا غذا، یکیش گوشت گوزن و پوره مارچوبه با سس شراب و سیب زمینیه، اون یکی هم ریسوتو با سس نخود فرنگی. اینا غذاهایی بود که حین اجرایی که تو پراگ داشتیم برامون سرو کردن. باگت بولوار هم یکی از رستوران‌های زنجیره‌ای پراگه که به نظرمون یکی از خوشمزه ترین ساندویچ‌ها رو داشت. ما یه روست بیف گرفتیم، یه سویت چیلی بیف با سیب زمینی و آیستی هلو. برای صبحونم اسم بشقاب من هانگری بریکفاست بود که اسکرامبلد اگز و پنیر و ژامون و سالاد بود. برای نیکی هم آووکادو توست. نوشیدنی من هات اپل بود که واقعا طعم بهشتی داشت. نیکی هم هات چاکلت گرفت. در ادامه داریم میریم ساعتهای آخری که تو پراگ هستیم و با ساز زدن توی خیابون بگذرونیم. بخش قدیمی شهریم، اولد تاون سکوئر. این هم ستاپمونه. آماده ایم که بریم ببینیم چی میشه. Thank you. Thank you. خب ما یکم زدیم. خیلی کیف داد. آره خیلی حالا دیرمون هم شده، باید زود خودمون رو برسونیم دیگه به ترمینال. این پولا رو هم میشماریم و بهتون میگیم چقدر شده. بیاید بگیم یه چیز کنم. انگار پول چکی نیست. مجموع پولی که در آوردیم شده 90 یورو یا 2193 کرون که بخشش هم به یورو دادن، بخشش رو به کرون دادن. یه سری سکه ها سنت و یوروه، یه سریش هم کرونه. اینم از این. ما بالاخره رسیدیم توی اتوبوس و دیگه داریم کم کم برمیگردیم سمت برلین از پراگ. خیلی حال داد، شهر خیلی خوشگلی بود. واقعا خیلی خوش گذشت و انقدر شهر بزرگه که نمیتونی توی 2 روز واقعا بگردی، چون که همش توی راه بودیم. با اینکه سرویس حمل و نقل خیلی خوب بود، هی سری پشت سر هم اتوبوس میومد، قطار میومد، ولی واقعا شهر بزرگیه. این که میگن کوچیکه، بعد بگی نسبت به چی کوچیکه؟ چی واقعا چون بزرگ بود. باید تابستون دوباره بیایم سر بزنیم. اتوبوسمون جای قمقمه داره که همونطور که میبینید همونطور که میبینید این هم توش. اگه با ویدیومون حال کردین لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.
مشت